گفتار 19 معروضه سال نوی. از بالا سپارش شد که بابای برفی در جمع آمد سال نوی به طریق آرزوهای سال نوی معروضه کند. موافق تعامل بابای برفی متن معروضه‌اش را روز چند پیش از جمع آمد سال نوی به کلان پیشنهاد نمود. عموماً معروضه بد نه، آرزوهای خوب، گفت کلان پس از خواندن متن. لیکن همین جمله آرزومندم که در سال نو رهبری به ناحیه جدی و ثمرمند گردد چی لازم؟ مایلش نیت نیک نیمی دولت، لیکن به عزت نفس هر کس رسیدن خوب نیدیه. غنده بر این زهر دارد این آرزویتان. مانید همین گپ ها را اقلن در عرفه ای 2 ایام 4 تا دمی بیغم زنیم. بابای برفی احترامانه و اطاعتکارانه جمله مذکور را خط زد. اکنون مدیر شعبه تأمینات اجتماعی با متن معروضه باید شناس می شد. عجب معروضه خوب می شود. از بالای ورقها سر نبرداشته گفت مدیر شعبه. لیکن ای کاش سال نو نهایت تأمینات اجتماعی مردم بهتر گردد گفتن ضرور مگر به قطیق کس می رسد این گپ. به همین جمله هم می شدگیست. قلم بابای برفی به اختیار روی جمله تنقید شده خطی سرخ کشید. سپس متن معروضه به دقت مدیر شعبه فرهنگ حواله شد. معروضه بسا عالی جناب نگاشته اید، ادب گفتاری کرد مدیر. اما به فکری کمینه من همین جایش یعنی آرزو دارم که در سال نو رهبران ساحه فرهنگ بهره بلند برداشتن سطح معنویات مردم جد و جهد نمایند گفتنتان انچه دغل برآمده است. در لباس دوستداری کار دشمن میکنی گفتگی بر این زیر عباره آرزوهای سال نوی ما را شرمنده کردن شما. نه این نمورتان نمیگذرد آشنا. بابای برفی فیلواور از بحر این آرزویش نیز برآمد. مدیر شعبه معارف با مطالعه جمله بگذار در سال نو نهایت تعلیم و تربیه به سطح دلخواه برسد، روزگار آموزگاران به گردد، دور و دراز به سکوت رفت تا حدی که بابای برفی به شبهه افتاد. مبادا خواب مدیر برده باشد. نهایت یک سر برداشته تیغ کشیده نگاه کردن او کافی بود که بابای برفی جمله مذکور را عاق کند. آخر 3 فرزندش در مکتب میخوانند. به مدیر شعبه منزل باشد جمله بگذار در سال نو مردم سالهای سال در نوبت بوده نهایت صاحب منزل گردند نفارید. خنوکی هسته تا یک گپی خنک نگوید علمتان قرار نمیگیرد رفیق بابای برفی. شوریده رفت او. گم کنید این جملاتان را که نوبت خانه‌گیریتان 3 سال قفا پرتافته خواهد شد. بیچاره بابای برفی با سرعت کیهانی این جمله را نیز از معروضه خط زد. همین طور او موافق روی خط باز چند شعبه دیگر را زیارت کرد و موافقاً چندین جمله دیگر را قربان سر مبارک سروران ساخت. نهایت متن معروضه آماده گشت. انیقترش برای از منبر سال نوی صدا دادن اجازت گرفت. لیکن اکنون تنها یک جمله که به آزارک زیرین عبارت بود و خلاص. سال نوتان مبارک رفیقان عزیز. در جمع آمد سال نوی حاضران سروران ساحه های مختلف معروضه بابای برفی را با میل تام شنیده حتی در خاتمه اش با حوصله از جای خسته دور و دراز کفکوبی کردند.